جان یک کس در خطره. فرض بکنید اینجا یک کسی مریضه، به جگر احتیاج داره. جگر اگر بیایه او زنده میشه، اگر جگر نیایه او از دنیا میره. این مؤمن مسلمان واجبه که برای ما جگر پیدا بکنیم. خب او جگر از هندو باشه فرقی نمیکنه. او قرار که نیست گوشت او را بخوره. گوشت آدم را خوردنش حرامه. او که نمیخوره، او را شکمش باز میکنه، اینجا در بخیه میکنه اون عضو را به او کلیه. کی میخنده بابا؟ نخندید. کلیه اشا ایناشو چی میکنن؟ بخیه میکنه. اونا بلدن دیگه جراحا. این حرمتی نه، این بلکه این واجب و ضروریه، چون یک مسلمان یک مؤمن رو باید جانش حفظ کرد. اما کسی که در حال مردنه، کسی که خودش شیعه اثنا عشریه، بدنی باید دفن بشود و این که بدن او را ما پاره پاره بکنیم این جایز نیست، مگر در صورتی که یک احتیاج بسیار مبرمیه. چون اینجا یک فرد دیگریه، فرض بکنیم او احتیاج داره به قلب، احتیاج داره به جگر، احتیاج داره به کلیه، احتیاج داره به فلان عضو احتیاج داره. و به خاطر اینکه جان این انسان مؤمن حفظ جانش لازمه، به این خاطر ما کلیه او رو برمی‌داریم در بدن این قرار میدیم. اگر اصلا یک بدن یک کافر پیدا میشه، خب ما بدن مؤمن اصلا کار نمیگیریم، از یک کافر کلیه‌اش رو میگیریم، جگرش رو میگیریم، به اون میگذاریم. خب این که ما میگیم که از بدن مؤمن چیز را بیرون نکنید، نه به خاطر اینکه حرامه به بدن کافر برسه، چون واجب بدن مؤمن دفن بشود. چون مؤمن این که ما در یک جای اون به صورت اضطراری، چون حفظ جان مؤمن واجبه، حفظ جان کافر که واجب نیست. حالا ما مثلا شما یک کسی اینجا جنازهش قراره از دنیا بره، ما جگر او را بگیریم به خاطر اینکه کافر جانش حفظ بشه، اون در لحاظ شرعی واجب نیست. در شرع اسلام گفته باشه که جان اون کافر را شما حفظ ولی بر قیمت جان شما باید حفظ کنید. این در شریعت ما لازم نیست. جان یک مؤمن چرا؟ جان یک مؤمن را به هر قیمتی باید حفظ کرد.